های های همونطور که میدونید یعنی سلام، مثل هلو. اکثر شماها هلو و هاواریو رو به خوبی میدونید. به اینها میگن گریتینگز. گریتینگز یعنی سلام احوالپرسی. کلیه عبارات سلام احوالپرسی توی این جلسه از آموزشمون قراره به شما آموزش داده بشه. ما انواع سلام احوالپرسی داریم. شاید بعضیشو ندونید یا حتی اگر بدونید دقیقاً ندونید که اینها هر کدوم کجا به کار برده میشن. اولین موردی که شما باید یاد بگیرید سه تا عبارت هستن. های، هی و هی من. این سه تا عبارت رو شما هر جای نباید به کار ببرید. نکته اولین که این سه تا عبارت رو به خصوص هی و هی من رو معمولا جوان‌ترها به کار میبرن. نکته دوم این که خیلی غیر رسمی خودمونیه. هی من رو هم برای آقایون به کار میبرن. یکی از نکته های دیگه‌ای که وجود داره اینه که اگر هی رو به غریبه بگید خیلی گیجش میکنید، چون اون آدم همش فکر میکنه که شما رو میشناسه یا نه که اینقدر صمیمیت دارید باش به خرج میدید. جواب هی و های هم در واقع با همین هی و های میتونه داده بشه. به این مکالمه توجه کنید. های، My name is John. It's nice to meet you. I'm Jack. It's a pleasure to meet you, John. سعی کردم خیلی آروم بگم که درک خوبی بهش داشته باشید. دو مورد دیگه عبارتند از How's it going؟ و How are you doing؟ که How you doing هم بهش میگن. اینم خودمونیه، برای دوستان بیشتر به کار میره. و یک نکته مهم این که شما اگر میخواید مؤدبانه صحبت کنید حتما باید از همون How are you استفاده کنید. برای جواب How's it going؟ باید بگید It's going well. و در جواب How are you doing؟ باید بگید I'm doing well. البته میتونید از Good، بعد تایرد و یک سری صفت های دیگه هم به همین شکل استفاده کنید که البته به لحاظ گرامری غلط هستن، ولی واقعا مرسومه که اینها هم استفاده میشه. به این مکالمه توجه کنید. How is it going? It's going well. How are you doing? I'm doing well. سه تا مورد دیگه. What's up? What's new? What's going on? اینها هم مثل حالتهای قبلی غیر رسمی خودمونیه، برای کسی که خیلی خوب میشناسیمش، اما پاسخهای متعددی میتونه داده بشه. قرار نیست به این سوالات حتما صادقانه پاسخ داده بشه. Nothing یه جوابیه که دقیقا داره به سوال اشاره میکنه. Not much یه جواب دیگه است. Not a lot هم شبیه اون دوتاست و یه مقدار از حالت کلیشه‌ای بودن خارج میشه. به نظر من جذابتره. البته شما میتونید در مورد وضعیت کنونیتون یه مقدار توضیح بدین و اگر دوست داشتین مکالمتون با طرف به درازا بکشه با طرف وارد بحث بشین و بعد از اینکه بهش جواب دادید بهش بگید What about you؟ یعنی اونم به شما جواب بده و این مکالمه ادامه داشته باشه. شما میتونید just the same old رو به کار ببرید یا just the usual. وقتی شما میگید just the usual یعنی زندگیتون توی روزمره افتاده باشد ازش خیلی لذت نمیبرید، ولی وقتی میگید just the same old یعنی زندگیتون توی روزمره افتاده و کسل کننده هم شده براتون. All kinds of stuff این مال زمانی که خیلی سرتون شلوغ شده و انقدر سرتون شلوغه که روزگار داره اذیتتون میکنه. بریم سراغ یه سری موارد دیگه. How's everything? How are things? How's life? برای کسی که میشناسینش. معمولا جواب این سوالات good یا not bad هست. How's your day? How's your day going? معمولا این سوال باید از نیمه روز به بعد پرسیده بشه و از هر کسی هم میتونه پرسیده بشه و معمولا جوابش good، fine یا all right هست. Long time no see. It's been a while. معمولا برای یک دوست صمیمی به کار میره که یه چند وقتی ندیدینش، مخصوصا وقتی غیر منتظره میبینیدش و میتونید بغلش کنید یا باهاش دست بدید یا حتی ببوسینش و بهش بگین که Long time no see یا It's been a while. بعد اون هم بهتون جواب بده It has. How have you been?
ما برای پاسخ به How are you چی باید بگیم؟ How are you دو تا پاسخ داره که یکیش رسمیه و یکیش غیر رسمی. شما یا میتونید بگید I'm fine یا I'm well و یا اینکه میتونید بگید I'm good. این مطالبی که تا اینجا آموزش دیدید تازه مقدمه بر سلام و احوال پرسی هم. مطمئن باشید مطالبی رو میگیم که تا حالا حتی به گوشتون هم نخورده. اینو یادتون باشه بچه ها که خیلی از این مطالب توی کتاب ها پیدا نمیشن و برای بهبود و بالا بردن کیفیت مکالمتون نیاز به اساتیدی دارید که به این اطلاعات آگاه باشن.